حسن نصرالله سواد نداره. حسن نصرالله از لحاظ مذهبی دینی سواد یخته. یخت ترکا میگن یخت یعنی صفر. بله او بنده خداست. بله او یک کمی تو مسائل چریکی و اینا خوب بلده، ترور کردن و چریکی و اینا، حزب و سیاست و اینا بلده، مسائل استراتژیک نظامی اینا. اما مسائل مذهبی او مرجع تقلید نیست. حسن نصرالله، حسن نصرالله یعنی از لحاظ علمی به شما چی بگویم دیگه؟ خب هیچ چیزی نیست یعنی بنده خدا. بله حالا توهین اینا نمیکنم، اما شخصیت علمی نیست، او یک شخصیت سیاسیه. خامنه ای از لحاظ علمی چیه؟ خامنه ای بله از حسن نصرالله هم ضعیف تره. از لحاظ علمی خامنه ای و حسن نصرالله مساویه، یعنی شاید حسن نصرالله شاید قوی تر هم باشه از اون. خامنه ای از لحاظ علمی شما عرض کنم که یعنی هیچ، صفر، از صفر هم پایین تر.